Bonjour, j'espère que vous allez bien. Je suis Rapidité, votre enseignant du français. Aujourd'hui, je suis à votre service avec une nouvelle partie. Dans cette nouvelle partie, on va parler des adjectifs. Des adjectifs, ce que vous connaissez très bien, ce que c'est qu'un adjectif. Mais si vous voulez avoir, par exemple, une bonne note dans les examens, si vous voulez parler au niveau un peu plus avancé, il faut que vous changiez un petit peu les adjectifs que vous utilisez normalement dans votre conversation ou dans votre conversation de tous les jours. C'est-à-dire qu'il y a certains adjectifs qui sont très simples, on peut les utiliser bien sûr, mais il ne faut pas exagérer. Il faut à leur place utiliser des adjectifs qui sont plus avancés, plus courants, et parfois il y a des modificateurs. Alors au lieu d'utiliser un modificateur comme beaucoup, très, assez, etc., plus adjectif, on peut utiliser un simple adjectif avec ou sans modificateur. Alors dans cette partie, avec moi, on va en fait avoir des exemples des adjectifs qu'on peut utiliser au niveau avancé. Bon, les adjectifs français au niveau avancé. Par exemple, nous avons des adjectifs très simples, comme bon, fatigué, petit, petite, etc., etc. Alors, 14 adjectifs j'ai choisi pour vous, pour cette séance, pour cette vidéo. Alors, avec les équivalents avancés. Les équivalents, c'est-à-dire des adjectifs qui sont un peu plus renforcés, que vous devrez en fait apprendre et utiliser également quand il s'agit de parler en français. مجددا سلام عرض می‌کنم خدمت شما. خب امروز می‌خوام یک بخش تازه‌ای رو براتون در واقع ویدیوش رو بگیرم. در مورد صفت‌ها می‌خوام صحبت کنم. صفت‌ها توی فرانسه حتما ببینید صفت چی هستش. منتها اگر شما بخواید در واقع یک کمی در سطح پیشرفته‌تر صحبت بکنید، خب کلماتی که استفاده می‌کنید جمله صفت‌ها یا افعال یا اصطلاحاتی که استفاده می‌کنید باید یک کمی سطحش پیشرفته‌تر باشه. یعنی اگه فکر کنید می‌خواید در سطح B2 صحبت کنید، در سطح B2 صفت‌ها رو مثلا استفاده بکنید یا در سطح بالاتر از اون. یعنی اگر ما بخوایم فقط بگیم خوب میشه بون، خوب بله این درست، اما خب یه سری صفت‌ها هستن که در سطح پیشرفته‌ترش رو میتونید جایگزین کنید. ما یه سری چیزا هم داریم، یه سری قیدها داریم که مودیفیکاتور. مودیفیکاتور یعنی چیزی که میتونه در واقع شدت ببخشه یا یه تغییراتی روی اون صفت بگذاره که قبل از صفت‌ها ما استفاده می‌کنیم، مثل très bon اگه خیلی خوب میگیم très bon، یا tout bon باز معنی خیلی خوبه، یا مثلا trop bon یعنی خیلی بیش از اندازه دیگه خوبه. در حال یه سری مودیفیکاتورها هستش که شما میتونید اصلا به جای اینکه بگید très bon اگه صفت‌ها استفاده کنید که اصلا نیاز مودیفیکاتورها هم ندارن، گرچه خود همینا هم شما میتونید بدون در واقع با مودیفیکاتورها و یه سری قیدهای دیگه هم استفاده کنید، مثل vraiment، tout à fait, particulièrement، tellement، incroyablement. خب این صفت‌ها چی هستن؟ 4 تا صفت رو فعلا براتون انتخاب کردم که صفت‌ها خیلی رایجی هستن. ببینید که چه تغییراتی خواهیم داشت. ببینید که بعد از اینکه این جدول رو به طور خلاصه گفتیم، چند تا مثال هم زدیم که ببینید در واقع توی جمله‌ها چجوری تغییرات باید اعمال بشه. خب صفت اول صفت بون هست که به معنی خوب هست، مؤنثش می‌بینید دبل اون هست، یا دوزن و فمینا بون. حالا به جای خوب یا به جای très bon، وقتی ما میگیم خیلی خوب، میتونیم به جای très bon از فانتاستیک استفاده کنیم. فانتاستیک در اصل یعنی شگفت انگیز. حتی اون فیلم 4 شگفت انگیز رو دیدید، یعنی که خیلی خوبن، خیلی ماهرن، خیلی خارق العاده هستن اینها. پس شما میتونید از صفت مثلا فانتاستیک استفاده کنید. به جای اینکه بگید c'est très bon میتونید بگید c'est fantastique، یا مثلا بگید عالیه. مثلا به جای خیلی خوب میتونید بگید عالیه، بگید c'est parfait. یا مثلا میتونید بگید که c'est super، باز این هم یعنی فوق العاده هستش. c'est formidable باز یعنی عالیه. حالا parfait اینجا تکرار شده. extraordinaire مثلا میتونید بگید یعنی خارق العاده دقیقاً. extra و ordinaire که یعنی عادی، اکسترا یعنی فوق، میشه فوق عادی، ما فارسی میگیم فوق العاده. خب این همه این صفات ها رو میتونید به جای très bon یا tout bon یا trop bon، trop bien و غیره استفاده بکنید. یا صفتی مثل fatigué که معنی خسته هستش، به جای اگه شما خیلی خسته هستید، très fatigué هستید، باید بگید که مثلا je suis épuisé، به جای که je suis très fatigué سطحش کمی مبتدی است. شما کمی صفت‌ها رو پیشرفته‌تر کنید، برای اینکه هم نمره بالاتری تو آزمون بگم، کلا سطح پیشرفتتون رو صحبت کنیم. مثلا از صفت épuisé میتونید استفاده کنید. épuisé حتی یک فعلی داره، épuisé در اصل épuisé به معنی تخلیه کردن. مثلا فکر کنید که
شما مثلا از چاه آب میکشید با سطل، خب اون فعل میگه اپویزه دولو دو پوی پاریسان پرن سو، یعنی با یک سطل شما آب بیرون میکشید. و وقتی شما توان انرژیتون بیرون کشیده شده، یعنی هیچ توان و رمقی ندارید، یعنی تخلیه انرژی شدم، یعنی که اصلا انرژی دیگه ندارم، کوفته و درمونده شدم، je suis épuisé یا je suis crevé. crevé در اصل میدونین en parlant de voiture en parlant des pneus de voiture، یعنی وقتی از لاستیک یا تایر مثلا چرخ استفاده کنن، صفت کرووه که معنی پنچر هست استفاده کنید. گرچه خود کرووه معنی سوراخ کردن، پنچر کردن هست، یه فعل هم خیلی از صفت‌ها مشتقن، یعنی از فعل در واقع گرفته شدن. اما کرووه فقط معنی پنچر نیست، در مورد آدم‌ها ما میتونید استفاده کنید. یعنی شما دیگه خیلی داغون هستید، خیلی زیاد خسته هستید، میتونید je suis crevé یا je suis à bout de force، یعنی دیگه توانی برام نمونده، رمقی برام نمونده. ابودو یعنی انتها، ابودو یعنی در انتهای. حتی ابودو سوفل هم میتونید استفاده کنید، یعنی که شما فکر کنید که خیلی نفستون گرفته دویدید، چی ابودو سوفل، یعنی دیگه من نفسی ندارم، رمقی ندارم. اونم میشه خیلی صفات‌ها رو میشه استفاده کرد، همشون من اینجا نذاشتم. اپویزه کرووه ابودو فورس به جای تخ فتیگه میتونید استفاده کنید. یا مثلا پتی که معنی کوچیک هست، پتیت مؤنثش، میتونید از صفت مینوسکول استفاده بکنه که مینوسکول یعنی یه چیزی که خیلی محقر و کوچیک باشه. مثلا اگه شما توی یک آپارتمان خیلی کوچیک استفاده می‌کنید، très petit, vous pouvez par exemple j'habite un appartement ou dans un appartement minuscule, c'est-à-dire très petit، یعنی توی یک آپارتمان خیلی کوچیک زندگی می‌کنم. یا صفت گران که معنی بزرگ هستش و مؤنثش گراند هست، ما به جای très grand خیلی بزرگ میتونیم بگیم énorme یعنی خیلی بزرگ. یا اصلا از صفت ژیگانتسک در اصل یعنی عظیم و جسه، که البته در کلمه ژیگانتسک شما کلمه ژیاند رو هم میتونید پیدا کنید که معنی قول اصلا هست. قولو که میگه یک ستون کریاتور میتیک، در واقع خیلی افسانه‌ای هستش دیگه. ژیگانتسک پس یعنی عظیم و جسه. مثلا میتونیم بگیم که لا تور ایفل est une structure gigantesque، یعنی که برج ایفل یک سازه عظیم و جثه هست. می‌دونید که میگیم ستون استرکتور très grand که خیلی در سطح مبتدی است، میتونه از صفات‌های دیگه که خیلی بهتر هستش و شدت بیشتری رو نشون میده از اون صفت استفاده کنید. یا en colère، اینم میتونه یک صفت باشه به معنی عصبانی. je suis en colère یعنی من عصبانی هستم. اگه بخوام بگم je suis très en colère، خیلی عصبانی هستم، میتونم بگم je suis fâché. یا مثلا furieux، همینو یعنی عصبانی، خشمگین. کنتراریه هم باز یعنی به معنی خشمگین و عصبانی هست. منتها قبل از همین صفت‌هایی که با رنگ زرد نوشتن از سطح پیشرفته تر نشون میده، بازم مودیفیکات ها رو میتونی استفاده کنی، به خصوص مودیفیکات هایی مثل vraiment، tout à fait، vraiment یعنی واقعا، tout à fait، کاملا، particulièrement به طرز خاصی، tellement یعنی خیلی زیاد، باز incroyablement به شکل غیر قابل باوری. میتونیم قبل از این صفت ها هم حتی از این مودیفیکات ها هم استفاده کنیم، یعنی از این هم شدتش رو بخوایم یکم بیشتر بکنیم میتونیم استفاده کنیم. یا مثلا صفت کنتان و کنتانت که میتونه به معنی خوشحال باشه، حتی معنی راضی هم هستش. مثلا فعل کنتانته یعنی خوشحال کردن، راضی کردن، خوشنود کردن. از سو کنتانته که فعل دو ضمیرش هست، اما به جای کنتان تری کنتان یا تو کنتان، بیان کنتان، je suis bien content مثلا de vous voir، میتونیم je suis ravi de vous voir، یعنی از کنتان بالاتر. یا تری کنتان میتونیم بگیم قوی. یا je suis heureux، قوی یعنی واسه یعنی خوشحال، heureux یعنی شاد، خوشحال، حتی خوشبخت در اصل، یا heureuse که مؤنثش یعنی خوشبخت. یا آنشانته، باز آنشانته یعنی که خیلی مشعوفم میتونم بگم، یعنی خیلی خوشبختم باز. یا حتی از صفت کمبله شما میتونید استفاده کنید. کمبله در اصل به معنی پر کردن هستش. فکر کنید که میخواید به سفر وول پارتی en voyage par exemple، vous comblez votre bagage یعنی که پر میکنید. vous bourrez، vous comblez votre bagage یعنی که اون چمدون رو هی پر میکنید. در واقع هر چی که لباسای توش میذارید میشه کمبله یعنی پر. اما وقتی میگه je suis comblé یعنی دیگه خیلی دیگه خوشحال هستم، خیلی راضی و je suis très satisfait، je suis comblé، je suis très content. پس از همه صفت‌ها میتونید به جای très content خیلی خوشحال استفاده بکنید. یا مثلا triste اگر شما ناراحت هستید، غمگین هستید، به جای très triste من خیلی ناراحتم، خیلی غمگینم، میتونید je suis abattu. البته ابد در اصل از فعل abattu از فعل abattre میاد که معنی سرنگون کردن، واژگون کردن هست.
یعنی که من کله پا شدم در واقع، یعنی خیلی دیگه واقعا ناراحت و غمگین و حتی دپریم و افسرده اینا هستن. پس به جای تریست میتونیم بگیم ابتو، یا به جای دیفران و دیفرانت که یعنی متفاوت، که اینا صفاتی هست که استفاده میشن، ولی خب اگه بخوام بگیم تری دیفرانت، خیلی فرق داره، میتونیم بگیم دیستینکت. مثلا دیستینکت آدم به هر کدوم اینا مثالی هم زدن. دیستینکت یعنی مجزا. بازم صفات‌های دیگه هم داریم، سپری داریم، نمیدونم دیورژان، دیورشانت داریم و چیزای دیگه هم داریم. اون دیستینکت یعنی مجزا از مثل دیفران. سورپری یا سورپریز، مؤنث سورپریز یعنی متعجب. خب اگر بخوام بگم تری سورپری، خیلی غافلگیر شدم، خیلی تعجب کردم، میگم جو سوی استوپفه. ببینید چقدر در سطح بالا از اینا استفاده میشه. جو سوی شوکه، مثلا شوکه شدم، خب تعجب کردم. یا جو سوی امپرسیونه، یعنی که من تحت تاثیر قرار گرفتم. خب حالا مثلا برای شوکه هم فعل داریم، شوکه کلکن، دو کلک شوز، یعنی از بابت چیزی کسی رو شوکه کردن، به تعجب انداختن. امپرسیونه کلکن داریم، فعلی که فکر کنم که تو قسمت ویدیوهایی که مربوط به افعال اینا بود امپرسیونه رو گفته بودم، یعنی تحت تاثیر قرار دادن. اگه تحت تاثیر قرار گرفتید و تعجب کردید، میتونید از خیلی تعجب کردید میتونید از امپرسیونه، جو سی امپرسیونه. یا سور که معنی مطمئن هست، سور میتونید بگین کنوانکو، پرسواده، یعنی متقاعد شدم، به جای اینکه مطمئنم یعنی اونقدر متقاعد شدم که یعنی به یقین رسیدم. یعنی از سور جو سی تری سور، یعنی جو سی bien sûr, je suis très sûr، میتونیم بگیم je suis convaincu، je suis persuadé que فلان، که تو مثال‌ها باز این رو بهتر خواهیم داشت. بو که مؤنثش میشه بل، که به معنی زیبا میتونه باشه. ما میتونیم از صفت‌های به جای تری بو یا تری بل میتونیم از مینیون یا مینیون استفاده کنیم که باز به معنی زیبا هست. شارمان به معنی جذاب هست، شارمان جذاب. مرویو شگفت انگیز، در مورد ظاهر میتونیم بگیم مرویو، مرویو، مرویوز. اصلا کلمه مروی یعنی شگفتیه. خب مرویو، مرویوز صفتشه، باز یعنی شگفت انگیز. یعنی اگه بخوام بگیم کسی خیلی مثلا میگه زیباست، میتونیم بگیم ایله مرویو یا اله مرویوز. به جای اینکه بگیم اله تری بل یا ایله تری بو، میتونیم بگیم اله شارمانت، اله مینیون، اله مرویوز اتسترا. یا مووه و مووز که به معنی بد میتونه باشه. ما اگه بخوایم بگیم تری مووه، خیلی بد، میتونیم از صفت‌های دیگه استفاده کنیم، مثل اوریبل که بیشتر به معنی وحشتناک، اوریبل وحشتناک یعنی خیلی بده. یا سه دپلورابل در واقع مایه تأسفه یا خیلی در واقع یعنی خیلی بد هستش. یا لامانتابل، رقت انگیز، از فعل لامانته میاد، زاری کردن، و رقت انگیز میشه لامانتابل. یا مثلا قوقر تبل، قوقر تبل از فعل قوقرته میاد که یعنی ابراز تأسف کردن، تأسف آوره. باز ببینید به جای تخنوه چقدر از این صفت‌ها میتونید استفاده کنید و سعی کنید که همه این صفت‌ها رو استفاده کنید، فقط نگید یه اوقیب و تموم شد و رفت. چون که شما اگر اینا رو بلد بشید و استفاده کنید، یعنی اینکه شما دامنه لغاتون بالاتر رفته. کسی که فقط از یکی دو تا کلمه استفاده میکنه، این نشونه ضعفشه، و اینکه نشونه ضعف خصوصا توی آزمون‌ها. تا میتونید از این مترادف‌ها استفاده بکنید، چاره‌ای نیست، باید حفظ کنید. و ضمن اینکه ممکنه شما اوقیب رو یاد بگیرید، اما اگه یک فایل صوتی دارید گوش میکنید تو آزمون‌های اکوت مثلا، اگه لامانتابل و دپلورابل و قوقرتبل شنیدید متوجه نشدید، دیگه خب اونجا نمیشه جبرانش کرد. بنابراین همه این صفت‌ها رو باید یواش یواش یاد بگیرید و تو جمله هاتون استفاده کنید. به جای این صفت‌های ساده که با سفید من نوشتم، سعی کنید اینا رو استفاده بکنید بیشتر. ژانتی یا ژانتی که معنی مهربون هست، میتونیم از ایمابل استفاده کنیم. به جای تری ژانتی بگیم ایمابل، یعنی دوست داشتنی یا مهربان. و فوق که به معنی، حالا یکی از معنیاش به معنی قوی هست، quelqu'un qui est très puissant، کسی که خیلی قدرتمنده، میتونیم بگیم il est fort، elle est forte. اما به جای اون، به جای très fort میتونیم بگیم vigoureux، vigoureux، vigoureuse. در واقع اینم یعنی کسی که قوی و خیلی مقاوم و خیلی سولید هستش. در حال اینا صفت‌هایی هستن که شما خیلی ساده است، اینا که سفید هستن، اینایی که زرد نوشتن میگن سطحشون بالاتره، پیشرفته‌تره. و قبل از این صفت‌ها هم گفتم میتونه از مودیفیکاتورهای مثل vraiment که یعنی واقعا، یا تو دفعه کاملا، پارتیکولار به طرز خاص، خیلی زیاده، یعنی همه رو من بخوام بگم جا نمیشه واقعا. یعنی پارتیکولارمان، نوتوارمان، اسپسیفیکمان و غیره، تلمان، نمیدونم خود انکرایبل به طرز غیر قابل باوری. خب حالا تو قسمت بعدی می‌خوایم که در واقع مثال ها رو کار کنیم. چند تا مثال گذاشتم که
قشنگ جا بیفته اگزامپل. La fête était-elle bon؟ فکر کنید که سوال از شما میپرسه آیا اون پارتی یا در واقع مهمونی خوب بود؟ était-elle bonne؟ خب شما میخوام بگید که از خوبم بالاتر. Oui, c'était vraiment fantastique. یعنی شما اگه بگید oui, elle était bonne، یعنی همون بون اگه بخواید تکرار بکنید، خب یعنی که شما هنوز سطح زبان پیشرفت نکرده، در سطح اعدو داری صحبت میکنید یا در سطح نهایت دیگه به یک. بنابراین اگر بخواید یکم تغییرش بدید، تغییر که حتما باید بدید، ولی از چه صفت‌های جایگزین استفاده کنید که یکم شدتش رو بیشتر کنه. La fête était bon, oui, c'était vraiment fantastique. واقعا عالی بود، شگفت انگیز بود. یا مثلا میپرسی که توی فتیگه، آیا تو خسته هستی؟ به جای اینکه بگی oui, je suis très fatigué، خیلی خسته هستم، میتونی بگی oui, je suis épuisé. Je suis épuisé. Je suis à bout de force. یادتونه؟ Je suis à bout de force. Je suis crevé à force d'avoir travaillé. از بس که کار کردم دیگه رمق ندارم. Je suis épuisé. به جای je suis très fatigué. یا la maison est-elle assez grande pour organiser la fête? Supposons que vous allez organiser une fête. Il faut savoir si la dimension de la maison est suffisamment grande pour pouvoir organiser une fête ou non. Vous demandez cette question. اگه بخواید جشن بگیرید، میخواید بگید که خونه به اندازه کافی بزرگ هست یا نه، assez grand، اصلا میتونید مودیفیکاتور باشید، خیلی خب اون خونه به اندازه کافی برای گرفتن جشن، اون خونه به اندازه کافی بزرگ هست، میگیم oui, c'est une énorme maison. بله این خونه واقعا بزرگیه، خونه خیلی بزرگیه. جای très grande، c'est une très grande maison، میتونیم بگیم c'est une énorme maison، یعنی خونه خیلی بزرگیه واقعا. Vous êtes bien sûr que nous pouvons le faire؟ آیا شما خیلی مطمئنی یا کاملا مطمئنی که ما میتونیم کار رو انجام بدیم؟ به جای bien sûr میگیم که oui, je suis tout à fait convaincu que nous réussirons. Je suis tout à fait convaincu que nous réussirons، یعنی که من کاملا متقاعد شدم یا کاملا مطمئنم یا حتی یقین دارم که ما موفق خواهیم شد. یا مثلا tu as l'air bien surpris، یعنی که خیلی به نظر میاد که خیلی تعجب کردی، خیلی قیافت در واقع avoir l'air بعدش ادجکتیو میاره. این l'air معنی هوا نیست، بلکه معنی apparence، معنی ظاهر است. وقتی میگه tu as l'air bien surpris یعنی خیلی متعجب به نظر میرسی، خیلی سورپرایز شدی، مثل اینکه oui en fait je suis stupéfait par des progrès en si peu de temps. مثلا آره راستش من به خاطر پیشرفت‌های تو این مدت خیلی کم در واقع شگفت زده شدم. je suis stupéfait به جای اینکه je suis très surpris تا میگم je suis stupéfait. اگه خانم باشه je suis stupéfaite. oui en fait je suis stupéfait یا stupéfaite par. پس être stupéfait par quelque chose، از چیزی، par tes progrès، از پیشرفت‌های تو en si peu de temps، توی این مدت خیلی کم میگم en si peu de temps. یا مثلا tu es en colère contre qui؟ میگن که دوستتون عصبانی، میگه تو از دست کی عصبانی هستی؟ tu es en colère contre qui؟ مثلا میگم je suis furieux contre toi car tu m'as rien dit. je suis curieux contre toi یعنی من از دست تو خشمگینم، عصبانی هستم، خیلی هستم. میگم خیلی عصبانی میگم furieux. je suis furieux یا je suis furieuse contre toi car tu m'as rien dit، چون که تو هیچی به من نگفتی، در این باره با من صحبت نکردی. یا مثلا sa femme est très petite، اینجا petit یعنی کوچیک نیست، البته معنی قد کوتاهه. خب این خانومش خیلی قد کوتاهه. خب به جای اینکه بگن très petite oui elle est minuscule، آره خیلی قدش کوتاهه، elle خیلی کوچولوه، elle est minuscule à côté de lui، متا در کنار شوهرش، یعنی وقتی کنار شوهرش قد بلنده، وقتی کنار اون قرار میگیره خیلی کوچیک به نظر میرسه. elle est minuscule à côté de، در مورد آدما میتونیم بگیم minuscule، در مورد اشیا، مکانها minuscule très petit. la nouvelle t'a rendu triste، آیا این خبر، نوبل یعنی خبر، t'a rendu rendre triste یعنی ناراحت کردن، غمگین کردن. از این فعل میتونیم استفاده کنیم، مستقیم برای صفت میتونیم بریم. یه سری فعلات فرانسه هستن که میتونیم مستقیم برای صفت بیاریم. la nouvelle t'a rendu triste یعنی که آیا این خبر تو رو ناراحت کرد. oui je suis tellement démoralisé et abattu، این tellement یعنی beaucoup یعنی خیلی، یعنی من به جای اینکه میگم je suis très démoralisé میگم je suis tellement démoralisé et abattu، یعنی من خیلی حالم گرفته است. démoralisé یعنی مورال نداره، مورال یعنی روحیه. خب démoralisé یعنی بیروحیه، خیلی روحیم از دست دادم و خیلی هم داغون و ناراحت هستم. je suis tellement démoralisé
et abattu après avoir entendu cette nouvelle par exemple. یعنی بعد از اینکه این خبر رو شنیدم. Le résultat est très différent du précédent. یعنی چی؟ یعنی که این نتیجه از نتیجه قبلی خیلی متفاوت، خیلی فرق کنه نسبت به نتیجه قبلی. Du précédent یعنی قبلی، یعنی du précédent résultat که الان résultat اینجا فاکتور گرفتیم دیگه. به جای très différent میتونم بگم le résultat est distinct یا est tout à fait distinct du précédent. Et le résultat est tout à fait distinct du précédent. یا elle est belle، آیا اون خانم یا اون دختر خانم قشنگ زیباست. Elle est incroyablement charmante، یعنی هم از مودیفیکاتور استفاده کردم هم صفتش کردم ارتقا به جای très belle گفتم charmant، خیلی جذاب و فریباست. Elle est incroyable، غیر قابل باوری جذاب هستش. یا ce serait très mauvais pour ta carrière. carrière یعنی شغل، حرفه. این برای کار تو خیلی بد میشه. ce serait یا ça serait فرق نمیکنه. به جای très mauvais من میگم déplorable. از فهم سطحمون رو بالاتر très mauvais به جاش میگیم déplorable. ce serait déplorable pour ta carrière. اگر این کار رو بکنی برای شغلت خیلی بد میشه، جای تأسف داره. یا regrettable هستش. sois gentil aux enfants. با بچه‌ها مهربون باش. به جاش میتونم بگم sois aimable aux enfants. یا مثلا پاتریک est très fort. پاتریک خیلی قویه. لحاظ توان فیزیکی. این ne tombe jamais malade. هیچ وقت مریض نمیشه. میدونی که tombe malade یعنی مریض شدن. این ne tombe jamais malade هیچ وقت مریض نمیشه. خیلی آدم قویه. Oui, il est particulièrement vigoureux et résistant aux maladies. بله. او به طرز خاصی قوی هستش. خب این قدرت بدنی بالایی داره. به جای très fort من میگم vigoureux et résistant aux maladies. être résistant à quelque chose یعنی نسبت به چیزی مقاومت کردن، نسبت به چیزی مقاوم بودن و خیلی هم در برابر بیماری ها مقاوم هستش. خب این از 14 صفتی که در واقع کار کردن به عنوان نمونه. خب میگم صفت ها خیلی زیاد هستن و صفت هایی که میشه تغییر داد و در سطح پیشرفته در واقع استفاده کردن بازم میتونه بیشتر از اینها باشه، اما این خودش ستن پوان دو دپار، نقطه شروع است که بدونید اگر بخواید سطح زبانتون خوب کنید مثلا در قسمت صفت ها میتونید از صفت های پیشرفته تر استفاده کنید و سطح زبان خودتون رو بالاتر ببرید. در آخر قبل از اینکه خداحافظی کنم باهاتون میخوام که خواهش کنم که حتما توی کانال های من عضو بشید در واقع و این به ما روحیه میده واقعا که ما اگر من تعداد اعضام بالاتر بره خب تشویق میشم و خیلی ویدیوها، یعنی شاید بالاتر از 100 تا ویدیو من میتونم بذارم و که اصلا نیاز به کلاس رفتن نداشته باشید واقعا، به شرط اینکه واقعا حمایت بشیم و بدونم که این ویدیویی که میذارم براتون واقعا فایده داره و ازش استفاده میکنید. به همین خاطر توی کامنت ها خواهش میکنم حتما نظر خودتون رو بگذارید. Donc je vous dis au revoir à la vidéo prochaine. Au revoir.